امشب منصور خواننده محبوب موسیقی پاپ مهمون شب آهنگ. هنرمندی با سالها حضور درخشان در صحنه و سابقه روشن که نیازی به معرفی نداره و همه شما با آثارش آشنا هستید. در دقایق آینده درباره ترانه‌های جدید، ویژگی‌های موسیقی و برنامه‌های آینده گفتگو می‌کنیم. با این توضیح که بعد از پایان برنامه مصاحبه با منصور رو در صفحه فیسبوک شب آهنگ ادامه میدیم و دقایق بیشتری با او خواهیم بود. منصور عزیز به سلام میکنم و درود میفرستم. مرسی از اینکه با ما هستی. سلام بهنود جان، امیدوارم حالت خوب باشه. خیلی خوشحالم که فرصتی دیگر پیش اومد که بتونم در خدمت بینندگان محترم وایس آف امریکا باشم. منم خیلی خوشحالم که در دقایق آینده میتونیم درباره کارات صحبت کنیم، ولی پیش از هر چیز برامون بگو این روزا کجا هستی، چی کار میکنی، زندگی در لس آنجلس چطوره؟ والا زندگی لس آنجلس که خیلی هوا عجیب غریبه. یه چند هفته‌ای خیلی سرد شده بود و بعد دوباره این هفته گذشته یکم بارونی هوا، ولی یه خورده گرمتر شده بود. یکم آب و هوا فکر می‌کنم هم اینجا هم جاهای دنیا خیلی جاهای دیگه دنیا خیلی تغییر کرده با این گلوبال وارمینگ. فکر می‌کنم یه سری تجربیات جدید رو داریم با آب و هوا طی می‌کنیم. کارهای موزیکم هم که خیلی دارم زحمت میکشم و خیلی دارم کارهای قشنگی تولید میکنم. یک کار مشترک کردی انجام دادم که تا یک هفته آینده فکر بکنم از طریق هم وایس آف امریکا هم کانال‌های دیگه توزیع بشه و پخش بشه و این کار رو با جمشید عزیز دوستم انجام دادیم. از جمشید جان من دعوت کردم که یک کار کردی من رو، چون من آشنایی با زبون کردی خودم شخصا نداشتم و ازش خواهش کردم که یک کاری رو طرح بریزه که با هم بتونیم انجام بدیم. خیلی تجربه جالب و خوبی بوده. ویدیوی قشنگی هستش که ساختیم روش با کمک راوی عزیز و به زودی طی چند روز آینده پخش خواهد شد. تنظیم قشنگش هم کار پوریا نیاکانه که خیلی مجموعاً کار شاد و قشنگی شده. واقعا اینجور که توضیح میدی به نظر میاد که شما این روزا قصد داری که بیشتر تک ترانه منتشر بکنی، یعنی هر از چندگاهی کار تازه‌ای منتشر بشه، دیگه به صورت آلبوم نخواهد بود. درسته این مسئله؟ یه مقدار زیادیش درسته، به خاطر اینکه یه خورده با این فصل جدید دنیای الکترونیکی یه مقداری تک آهنگ بیرون دادن بسیار بهتره برای حرفه من و کاری که من انجام میدم و به مرور زمان البته اینا رو من فکر میکنم به حالت یه کلکشن و یه مقدار آهنگای جدید دیگه هم در این سال جدید که سال جدید ایرانی که در پیش داریم حتما اجرا به حالت یک کلکشن، یه آلبوم بیرون خواهم داد که قسمتی کارهایی که تک آهنگی دادن بیرون باشه و قسمتی هم آهنگایی که چند تا آهنگ جدید رو درش خواهم گذاشت که یه تازگی به عنوان آلبوم هم داشته باشه. و هیچ طرح و برنامه‌ای داری؟ یعنی حدود زمانی مشخص هست براش که همون آلبومی که داری صحبت میکنی کی منتشر میشه؟ والا این آلبومی که خدمتت میگم این قرار بود پارسال انجام بشه. برای همین زمانی که من بخوام الان بگم یه مقداری اگه بعد قول بخوام در نیام تا قبل از تابستون سال آینده سعی میکنم اینو به بازار بدم. منصور به نظر میاد که این روزا بیشتر آهنگایی که شما تولید میکنی، همین تک ترانه ها، خیلی در بین مردم گرفته، محبوبه و دوستش دارن. این موضوع چقدر بهت کمک میکنه، یعنی این رابطه بیشتر تو فاصله زمانی کوتاه‌تر با طرفدارا؟ خب این یه مقداری از آهنگا به شرایط روزمره ربط داره، به خاطر اینکه الان مثلا همین تصویر آیرلیقی که دارم میبینم شما پخش کردین، من همزمان با زمین لرزه‌ای که در آذربایجان متاسفانه پیش اومد و بسیاری از هموطنان عزیز آذریمون آسیب دیدن و خیلی زجر کشیدن، من این آهنگ رو بیشتر صلاح دیدم به عنوان یک همدردی و یک به قول معروف حالت یک انرژی کوچیکی بتونم به مردم بدم که امیدوار باشن و روزهای بسیار بهتری در پیش رو داریم. به همین هدف من اینو زودتر تونستم انجام بدم. اگه میخواستم منتظر آلبوم باشم که همچین کاریو بدم بیرون،
این هدفی که داشتم از اجرای این آهنگ برای همدردی با این موضوع ممکن بود خیلی فاصله میافتاد بینشون. برای همین یه مقداری این کمک رو میکنه که تک آهنگ بیرون دادن آدم رو نزدیکتر به مسائل روزمره ممکنه نگه داره و خوبی یکی از زیبایی‌های این دنیای الکترونیکی و مجبور شدن تک آهنگ بیرون دادن همین مسائل هم میتونه باشه. در بین کارهای جدیدت که نگاه میکنم به نظر میاد بیشتر کارها ریتمیکه، یه حالت تکنو داره، ترنس، آهنگای شادی هست. در این باره توضیح بده، چرا تو این سبک کار میکنی یا علاقه داری شاید بیشتر کارات تو این زمینه باشه؟ من آهنگ اصولا اگر به فضای کاری که فعال بودم این چند وقته چند ساله توجه میکنم، یه مقداری من فکر میکنم دنیا در یک فضایی داره طی میکنیم ماها که یه مقداری احتیاج به یک سری روحیه و انرژی‌های هنری داریم که بتونن مردم یه مقداری یک به قول معروف یک انرژی، یک ویتامینی داشته باشن و بگیرن از کارهایی که اجرا میکنیم. کارهای آروم هم انجام دادم، یه دونه عشق نمیخوابه تو سال گذشته انجام دادم که اونم خیلی آهنگ اسلو و رمانتیک و قشنگی بود، ولی من حس میکنم خود من این روزا فضای انرژتیک رو خیلی بیشتر میپسندم و فکر میکنم همچین موزیکایی لازمه که یه مقداری آدم رو بعضی وقتا از اون خبرهای انقدر منفی که تو اخبارها و این ور اون ور دنیا در میاد بتونه یکم تغییر روحیه بده، یکم آدم رو شاداب بکنه. خیلی از طرفدارات به همین موضوع پرداختن، یعنی پرسیدن آیا شما در آینده قصد داری که یه مجموعه از ترانه‌های آروم یا ملایم و پر احساس منتشر بکنی؟ کارهایی مثل عید، امسال، بنویس یا حتی عشق که بهش اشاره کردی. بله، عید و امسال عیدی ندارم، برای همدردی و احترام عزیزانی که در اون فاجعه بم گریبانگیرشون شد من اونو اجرا کردم و به احترامشون و به یادشون. همینجوری جاهایی که من حس کنم خودم میتونم یک روحیه، یک همدردی نشون بدم نسبت به یک موضوعی یا یک اتفاقی، حتما خودم دوست دارم این کار رو انجام بدم. ولی از لحاظ الان مثلا 4 تا آهنگ آروم من اجرا کردم که هنوز اینا رو من ریلیس نکردم و به بازار ندادم. اینا رو فکر کنم برای آلبوم مثلا 3-4 تا آهنگای آروم دارم که اینا اصلا به حالت اوریجینال هنوز بیرون نیامده و اینا در فضای آلبوم زیبایی داره. تک آهنگی بیرون دادن در خدمت یک سری شرایطی آدم کار میکنه. در آلبوم دست آدم برای انتخاب یک سری کارها با بیرون دادنش خیلی بازتره تا اینی که بخوای تک آهنگی یک کاری رو معرفی کنی و اون یک پرونده‌ای مجزا برای خودش باشه. در این مجموعه‌ای که توصیف میکنی بیشتر با چه هنرمندایی کار کردی؟ چه ترانه‌سراها یا آهنگسازی؟ چهره‌های جوون یا تازه کار هستن یا افرادی که شناخته شدن و سابقه بیشتری دارن؟ ترجیحی در این رابطه هست؟ خوشبختانه همیشه من این فرم تعادل خودم رو که با پیشکسوتان محترم همکاری کنم و با جوان‌ترهایی که یه فضای نوتری رو به کارا ممکنه بتونن حتی بیشتر بدن، اینو رعایت میکنم. خیلی از عزیزانی که توی چند سال گذشته من کار کردم مثل آقای منوچهر چشم‌آذر باهاشون همکاری دارم. از دوستان جدیدی که باشون همکاری میکنم پوریا نیاکان هستش، از یکی از دوستان پیشکسوت دیگه فرد میرزا هست استفاده میکنم و خیلی چون من خودم علاقه زیادی به یک سری از کارهای خیلی مختلف دارم، همیشه با رعایت چیزی که خودم از پسش برمیام انجام بدم یک سری کارهایی رو انتخاب میکنم و اجرا میکنم که هم خودم بتونم باهاش رابطه برقرار کنم، هم یک لایه جدیدی از کارهای خودم باشه برای مخاطبینم و کسایی که علاقه دارن کارهای منو دنبال کنن. خیلی از طرفدارا پرسیدن که خود منصور تا چه میزان در پروسه تهیه و تولید کارا نظارت داره، یعنی همین
ترانه و شعر و آهنگی که راجع به صحبت میکنیم تا چه میزان نظر و سلیقه شخصی خود شما در تهیه و تولیدش دخیله؟ خب من به نظر من اولین مرحله کار اینه که خود من بتونم ارتباط با اون کار برقرار بکنم و بعداً من میتونم اون کار رو به نحوی اجرا بکنم که به دل شنونده یا مخاطبی که همون تجربه رو یا ممکنه یک تصور دیگه نسبت به اون سوژه بتونه برای خودش بسازه، بتونم این پیام رو برسونم. یعنی مثل قدیمی ها که میگفتن کار که از دل بر انگیزت بر دل نشیند، یه همچین چیزی، حالا نمیدونم اگه درست گفتم یا نه، ولی کاری که از دل اجرا بشه بر دلم میشینه. برای همین من باید اول کاری که انتخاب میکنم به دل خودم بچسبه، بعد بتونم درست اجراش کنم که مردمم، اونایی که میتونن رابطه با اون کار برقرار بکنن، به دلشون بچسبه. درسته. خیلی از بچه‌ها و هنرمندای داخل ایران پرسیدن آیا شما علاقمند هستی با اونها همکاری کنی، با شاعرها، ترانه‌سراها یا حتی آهنگسازها، و اگر جواب مثبته به چه طریقی میتونن با شما در تماس باشن؟ خیلی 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 دوست دارم همچین کاری رو انجام بدم. فقط از لحاظ بعضی وقتا ممکنه آدم یه قولی رو بده، بعد موقع یه مقداری اصلا انرژی آدم داره که بتونه کار انجام بده. مثلا یهو ماشاءالله هزار ماشاءالله یهو 200 تا شعر میفرستن دوستان، بعدن آدم نمیتونه اصلا 200 تاش هم دوست داشته باشه انجام بده. برای همین خیلی من خوششانس هستم که این محبت رو میکنن و برای من کارهای با احساسشون رو میفرستن. از طریق فیسبوک راحت ترین طریق هستش، من فکر میکنم بهترین طریق باشه که بتونن برام مسیج بفرستن و ترانه های زیباشون رو بذارن و حتما در موقعیتی که بخوام استفاده بکنم حتما باهاشون اینو چک میکنیم و از لحاظ قانونی و از لحاظ شرط حرفه‌ایش حتما باهاشون کارو در میون خواهیم گذاشت قبل از اجراش. آدرس فیسبوک هم همون facebook.com/منصور لایک هستش. تنها اسمی که فکر کردیم ممکنه چون اسمای دیگه گرفته شده بود، خیلی هم من خوششانسم که یه خیلی از دوستان و محبت دارن چند تا سایت های مختلف تو همون فیسبوک هم به اسم من درست کردن، چیزی که به خود من ربط داره و من خودم درش ریویو میکنم، میبینم و ارتباط برقرار میکنم با عزیزان. این آدرس هستش که facebook.com/ که همون معمولشه، بعد میشه منصور لایک که LIKE در انتهاش هستش، که این سعی کردم یه اسم ساده‌ای باشه که اگر اینجوری تکرار میکنم بتونن دوستان متوجه بشن. اونجا میتونن برای من کاراشون رو بفرستن. خیلی هم خوشحال میشم و باعث افتخارمه که اقلا این نوشته های زیباشون و ترانه های زیباشون رو مرور کنم. اگر چیزی بود که تونستم روش آهنگی خودم یا دوستان دیگه هم بهشون بدم بسازن و به فضای من میخورد، حتما خیلی هم خوشحال میشم. خب از جمله هنرمندایی هست که تقریبا بیشتر ترانه ها و آهنگات موزیک ویدیو داره و در این زمینه خیلی فعال هستی. این روزا چه نظر و سلیقه‌ای درباره تولید ویدیو داری؟ یعنی چقدر اون ترانه و آهنگی که خوندی در موزیک ویدیو پیاده میشه و سلیقه خودته؟ اتفاقا خیلی موضوع جالبی رو گفتی بنو جان. برای من یه زمانهایی خیلی دوست داشتم طبق فضای روزمره میوزیک ویدیوهای جهانی، خیلی فضا داستانی بود. هنوزم خیلی از ویدیوها هست داستانی هست که خیلی مخاطبین من علاقه داشتن نسبت به میوزیک ویدیوهایی که داستان داره، حالا مثل ویدیوهایی مثل قرارمون یادت نره یا ویدیوهایی مثل منو ببخش. این ویدیوهایی که خیلی من خودم هم دوست دارم و خیلی زحمت روش کشیدیم با در اون زمان کوجی جان، خیلی من این ویدیوها رو با هم همکاری میکردیم و خیلی خیلی زحمت کشید و منم خیلی دوست دارم این کارا رو. بعد به مرور زمان یک سری ترانه ها و یک سری سوژه هایی هستش که مجبوری شما باهاش یه داستانی بسازی، مثل ویدیوهای بیخوابی که راویه عزیز اونم کار کرده. خیلی خیلی لایه‌های احساسی و جالبی درش هستش که اونم یه حالت استوری لاین خیلی مخصوص خودشو داره. بعد
همینجوری یعنی یه سری استوری لاین هست، یه سری میوزیک ویدیوهای هستش که شما یه سری تصاویر سالم و قشنگ و پرهیجان و توسط تدوین و ادیت و این چیزا میتونین به وجود بیارین. بستگی داره شعر و فضا و روحیه خود من و روحیه کارگردان ویدیو با هم بشینیم فکر کنیم ببینیم میخوایم چه جهتی این کارو ببریم. اینا همه یه تصمیمایی که بستگی به فضای روزمره، احساسات خود آدم و با شرایط و امکاناتی که وجود داره چه کاری رو میتونیم انجام بدیم. همیشه من دوست دارم تا میتونم رنگ و روی مختلفی به کارها بدم که یک تازگی برای بیننده ها داشته باشه وقتی کارا رو میبینن. منصور عزیز، ما به پایان این گفتگو در تلویزیون نزدیک میشیم ولی بعد با تو خواهیم بود و مصاحبه رو در فیسبوک ادامه خواهیم داد. اگر در این 30-40 ثانیه پیامی داری یا مطلبی که میخوای با بیننده های تلویزیونی در میون بذاری خوشحال میشیم بشنویم. زنده باشی. خیلی ممنونم از این فرصت و مرسی از وایس آف امریکا. همیهنان عزیزم پیشاپیش امیدوارم که سال نو رو پیشاپیش از الان خیلی زودتر تبریک میگم بهتون. حالا مطمئنا دوباره خدمتتون خواهم رسید و امیدوارم که ایام خیلی به کامتون باشه و خوش باشید و دلتون شاد باشه و خیلی خوشحالم که این فرصت پیش اومد در خدمتتون باشم. من از منصور عزیز تشکر میکنم که در لس آنجلس مهمان ما بود. ما این گفتگو رو در تلویزیون به پایان میرسونیم ولی از بیننده ها میخوام به صفحه شب آهنگ در فیسبوک برن. اونجا ما مصاحبه رو ادامه میدیم و فقط سوالایی که شما فرستادید من از منصور میپرسم که به طبع مطالب متنوع و گوناگونی رو در بر میگیره. دوستان تلویزیون روز و شبتون بخیر. مرسی. بخش دوم گفتگو با منصور را آغاز میکنیم. در این قسمت من فقط پرسش‌هایی که از طرف بیننده ها و طرفدارای جودگه اناکی. بخش دوم گفتگو با منصور را آغاز میکنیم. در این قسمت من فقط سوال‌ها و پرسش‌هایی که از طرف بیننده ها و طرفدارای منصور به دست ما رسیده باش مطرح میکنم. منصور عزیز، بار دیگه به سلام میکنم. مرسی از اینکه پذیرفتی دقایق بیشتری با ما باشی. خواهش میکنم. سلام دوباره. من فقط اینجا یادآوری میکنم که پیام‌های محبت آمیز خیلی زیادی از طرف بیننده ها و طرفدارات داشتیم که به شما سلام رسوندن، تبریک گفتن، ابراز محبت داشتن که دیگه من همه اونا رو نمیخونم. فقط سوالایی که بیشتر جنبه مشترک و عمومی داره باید مطرح میکنم. حتما خیلی ممنونم از محبتشون. همیشه ما خجالت زده محبت و حمایت همیهنان عزیزمون بودیم. بسیار خوب و عالی. دوستی از ایران پرسیده که شما متولد چه شهری هستید؟ کمی درباره گذشته توضیح بدید. از چه زمانی به سراغ موسیقی رفتید؟ من متولد شهر تهران هستم. پدرم متولد میاندواب هست، مادرم متولد تهران و از سن 14 سالگی از ایران خارج شدم، به آمریکا اومدم با یه توقف 3 ماهه در ترکیه و از سن 18-19 سالگی هم به خاطر علاقه بسیار زیادی که هی رشدش رو از زمان کودکی تا سنین همون 18-19 سالگی حس می کردم، به کار موسیقی هی جدیتر و جدیتر توجه کردم تا آلبوم اولم رو بعد از 3-4 سال به بازار دادم. دوست دیگه پرسیده میدونن که شما سالهاست در لس آنجلس زندگی میکنید ولی چرا این شهر رو برای زندگی انتخاب کردین؟ والا اتفاقی بوده. همون موقع که من از ایران به سن تینیجری بودم، در اصل یعنی 14 سالگی اومدم اینجا، به انتخاب پدر و مادرم اومدم اینجا و اتفاقی بوده و حالا دیگه اینجا به قول معروف بعد 26-7 سال زندگی کردن دیگه یه جورایی جای دیگه نمیتونم فکر کنم بتونم زندگی کنم، البته به جز میهن عزیزمون ایران که همچی فرصتی رو هنوز نداشتم. خیلی حالا خدا یه روزی قسمتم میکنه، ولی فعلا در حال حاضر اینجا راحت ترین جایی است که برای خودم میتونم زندگی کنم.
با خانواده‌ام. بیننده دیگری پرسیده تا حالا چند تا آلبوم منتشر کردید و به نظر خودتون بهترین آلبومی که داشتین چی بود یا آلبومی که تونستین بیشتر باش رابطه برقرار کنید؟ من الان فکر میکنم 10-11 تا آلبوم منتشر شده اگر اشتباه نکنم. بعد تو یه چیزی حدود مثلا فکر کنم 90 تا یا 90 خورده آهنگ ممکنه اجرا کردم تا الان. و تا به الان بخوام بگم خب یه سری آلبومات به خاطر فضای شخصی خودم، مثلا آلبوم اولمو من خیلی دوست دارم، فرفرهای بیباد. بعد آلبوم به خاطر تو رو خیلی دوست دارم، آلبوم زندگی، آلبوم این جواب صحیحی نیست برای دوستمون که گفتید کدوم آلبوم، ولی هر آلبومی، آلبوم دیوونه خیلی من دوست دارم. بعد هر آلبومی فضا و یک خاطراتی رو برای آدم زنده میکنه که اون برای آدم عزیزه، برای همین انتخاب همچین کارهای خیلی سخته. بسیار عالی. دوست دیگری پرسیده که شما غیر از خوانندگی در چه زمینه‌های دیگری فعالی؟ یعنی آیا شعرم میگین، آهنگ میسازید یا با تنظیم آشنایین؟ حالا من خودم خیلی علاقه دارم، همیشه از اولین کارم که با زنده یاد ابری یمینی شروع کردم انقدر اون خدا بیامرز محبت داشت و حالت آموزگار خوبی بود. من همینجوری همیشه خودم کنجکاو بودم و دوست داشتم کارا رو دنبال بکنم و یاد بگیرم. برای همین تجربی خیلی یاد گرفتم. خیلی با ترانه سرایی از دوستان عزیزم مثل پاکسیمای عزیز، بابک روزبه عزیز، با این اشخاصی که کار میکنم در این روزها خیلی باهاشون قاطی کار میشم، خیلی صحبت میکنم باهاشون، احساساتم رو در میون میذارم که تا اونجایی که میتونم یه کاری به وجود بیاد که خودم من باهاش رابطه خیلی نزدیکی برقرار کنم و این خوششانسی رو دارم که این عزیزان این راحتی رو به من میدن و از لحاظ آهنگساز، تنظیم کننده، درست به همین طریق با همه ذهنیت خودم رو در میون میذارم و ازشون میخوام که اون تمام خلاقیت خودشون رو که به کار میگیرن، اون درخواستای منم بهش یه توجهی بکنن و اگر امکان پذیر هست در کار بگنجونن. بیننده دیگری سوالی رو مطرح کردی که شما مختصری بهش اشاره کردی. پرسیدن آیا برنامه‌ای برای اجرای ترانه یا آهنگ مشترک با سایر هنرمندای لس آنجلسی داری؟ مثلا یه آهنگ 2 نفره و اصولا چرا انقدر همکاری بین هنرمندای ایرانی در این زمینه کمه؟ همکاری کم نیست، همکاری وقت گذاشتن میخواد، همکاری یک ذهنیت میخواد، با هم یک تصور داشتن میخواد، خیلی شرایط مختلفه و خب تا این شرایط به وجود بیاد یه مقداری زمان میبره. به نظر من باید آدم اون وقت و فرصت رو بده که یه کار مشترکی رو بتونه با هم با یک تصور و یک هدف به نتیجه برسونه. من در گذشته یادم اوایل کار خیلی این فرصت ها رو بیشتر داشتیم چون کمتر مشغله کاری بود. الان چون خیلی با تولید تک آهنگ ها و تولید ویدیوها اصلا حجم کاری ویدیویمون خیلی بیشتر شده تا نسبت به قدیم ترها. برای همین یه مقداری دوست دارم این کارا رو بکنم و تو برنامه ریزیام هست و این کار مشترک کردی که با جمشید جان تصمیم گرفتیم انجام بدیم یک شروع جدیدی از کارهای مشترکی که در ذهن دارم و خیلی دوست داشتم این کار رو انجام بدم و حالا این اولیشه. کارهای دیگه هم دارم که حالا کم کم به دوستان از طریق فیسبوک یا برنامه‌های تلویزیونی مثل شما حتما در جریان خواهم گذاشته شد. چون فقط من این پرسش رو خودم مطرح میکنم، این ترانه مشترکی که با جمشید میگی یعنی خود شما به کردی خوندین؟ چطور بوده این کار؟ بله من خودم جمشید لهجه و پرونانسییشن و تلفظ رو کمکم کرده که من به کردی بتونم اجرا بکنم. بسیار عالی. یه سوال دیگه هم درباره ترانه‌های آذری یا ترکی هست. چند نفر گفتن که آیا بازم قصد دارید آهنگای این شکلی بدیم و به این زبون بخونیم؟ بله، زبون آذری که زبان پدری منه، با اینکه خب خودم خیلی
آشنایی در حد صحبت کردن اصلا ندارم. خیلی بهتر میتونم بفهمم، چون خب آذری خیلی زبون شیرینی هستش و خیلی از کلماتی که مخصوصا آذریای ایران استفاده میکنن خیلی فارسی هم درش هست، فقط با یک تلفظ یا یک لهجه خاص خودش اجرا میشه. برای همین یه مقداری خیلی بهتر میفهمم آذری رو تا اینکه بتونم صحبت کنم. و به خاطر اینکه زبون پدریم هست و زنده یاد پدرم، من عاشقانه همیشه دوستش دارم و همیشه تو قلبم هست و باهام هست همیشه. برای همین من اصلا یک حس خاص نزدیکی میکنم با زبون آذری، با اینی که خدا بیامرزتش نبود که ببینه اجرای این کارا رو، ولی من اون حس صمیمیت رو بیشتر حس میکنم و خیلی این زبون رو من دوست دارم و حتما اجراهای بیشتری در آینده خواهم داشت. ولی ناگفته نماند که ماها ایرونیا انقدر خوششانسیم که خوششانسی ما اینه که تردیشن و سنت ها و زبون های بسیار مختلفی در مملکتمون هست و من به احترام اون عزیزان سعی میکنم به کارها و رپرتوار خودم تا میتونم از تمام نقاط ایران اجرا داشته باشم و ممکنه آهنگای آذری بیشتر اجرا بکنم، ولی همین جوری که آهنگ کردی انجام دادم به امید خدا بتونم کارهای دیگه‌ای هم در آینده انجام بدم که این احترامو برای همه ایرانیان من دارم، همه عزیزانی که به زبون‌ها لهجه‌های مختلف اجرا میکنن خیلی خیلی برای من محترم هستن همه. بیننده دیگری پرسیده که شما با کدوم یکی از خواننده‌های لس آنجلسی رابطه یا دوستی نزدیکتری داری؟ به قول خودشون رفیق فابریک منصور هستن. این خیلی قشنگ بود، تکه قشنگی بود، رفیق فابریک. این والا معین عزیز که خیلی خیلی محترم هستن و یکی از دوستان خوب خانوادگی هم هستیم و دوستان از جمشید عزیز با تجربیاتی که در رابطه با این آهنگ مشترکمون با هم کسب کردیم خیلی صمیمیت بیشتر خانوادگی هم با هم پیدا کردیم و داریوش عزیز خیلی برای من محترم هستن، دوستی خانوادگی داریم مخصوصا از طرف پسر خواهرشون علی جان که دوست صمیمی من هستن، خیلی رابطه صمیمی داریم. اندی عزیز دوست هستیم با هم، با همه فقط مشغول کاریم و الا همه من فکر میکنم قلبا همدیگر رو دوست داریم و خیلی هم دوست داریم در فضای خانوادگی همدیگه هم با هم صمیمیت و دوستی بیشتری داشته باشیم. ولی اون مقداری که اجازه میده در همین بیشتر وقت صرف کردن همین دوستانی بودن که اسمشون رو بردم، یا ممکن اگه یکی دو نفر دیگه هم باشن که من مثلا شهبال من خیلی دوست دارم، با هم خیلی ارتباطهای مختلف تلفنی، دیداری، کافی شاپی چیزی داریم. خیلی من دوست دارم که فراتر از کار شغل موزیکی که انجام میدم با همکارانم یه رابطه صمیمی و دوستانه هم داشته باشم. سیاوش قمیشی الان ببین یادم میاد، سیاوش قمیشی هم یکی از دوستان مثلا بگم 18 ساله، اصلا سیاوش قمیشی قدیمی ترین دوست من توی کاری که شروع کردم، چون خوشبختانه تو آلبوم اولم و دومم از سیاوش جان کار داشتم، به خاطر همین از طریق کار آشنا شدیم. دوست مشترکمون عبدی عزیز ما رو آشنا کرد و همینجوری این دوستی هی تقویت پیدا کرد. بیننده دیگری گفته اخیراً یه خواننده و هنرمند در ایران پیدا شده که خیلی رفتار و حرکات منصور رو تقلید میکنه و حتی تلاش میکنه عین اون بخونه، مدلش درست مثل منصوره. نظر منصور در این رابطه چیه و اصولا هنرمندایی که در ایران هستن و سعی میکنن که به یه نحوی تقلید بکنن نوع و طرز خوندن خواننده های لس آنجلسی رو؟ والا من اسمشو تقلید برای خودم فکر میکنم آدم تقلید کلمه میتونه منفی باشه. ممکنه آدم از کسی الهام بگیره، حسی بگیره، تشویق بشه، یه مقداری از پوست خودش بیرون بیاد و فراتر از اونی که دیگران ازش انتظار دارن انجام بده. حالا ممنونم که خوششانسم و خیلی خدا رو شکر میکنم که میتونم کاری که دوست دارم رو انجام بدم و اگر عزیزانی هم میتونن الهام بگیرن و محبت دارن
نسبت به کارهای من و علاقه نشون میدن، اونا هم واقعا من براشون آرزوی موفقیت میکنم. هر کسی که تو این کار زحمت میکشه واقعا این کار رو عاشقانه دوست داره. حالا چقدر مردم قبول کنن اون کار رو و چقدر تشویقشون بکنن از طریق کارهایی که انجام میدن و اون دیگه شانس و پشت کار و استعداد اصلی که باید وجود داشته باشه و اینا هستش که اون کار رو ممکنه مطرح تر کنه. ولی به نظر من این خیلی برای من هامبلینگه، خیلی چطور بگم، خیلی زیباست که همچین چیزی رو من میشنوم که عزیزانی ممکنه تشویق بشن و علاقه داشته باشن یه کاری رو انجام بدن که ممکنه یه مقداری شباهت داشته باشه. ولی سپاسگزارم از اینکه کاری که دوست دارید رو، علاقه دارید رو انجام میدید و با خودتون حقیقی هستین. دوست دیگری گفته ما ایرانی‌ها اصولاً عاشق ترانه‌های غمگین و سوزناک هستیم. من خاطرات زیادی با ترانه‌های قدیمی منصور دارم. ازش بخواید بازم از اون کارهای ملایم و پر احساس بیرون بده. منتظر کارهای آرومتر هستیم. اگر نظری دارید میشنویم. من والا میدونم ما همه سوز و غم و این چیزا اصلا همه فرهنگی دوست داریم اینو و کاملا اصلا شکی در این موضوع نیست. ولی چون من با خودم شرط کردم که آقا کاری که افسردگی به من بده سعی کنم کمتر انجام بدم و کاری که روحیه و انرژی و امیدواری میده رو بیشتر کنم. به خاطر همین من خودم کارهای غمگین و آهسته رو خیلی دوست دارم. خیلی هم بعضی وقتا ممکنه حتی به صدام بشینه و بیاد، ولی باید این دنیا رو باهاش یه جوری ساخت و یه جوری روحیه ها رو تقویت کرد و یکم شاد بود و به اندازه کافی دنیا غم و غصه به ما میده. فکر کنم تا میتونیم خودمون رو یکم سعی کنیم از این فضا بیاریم بیرون و یکم مثبت فکر کنیم. ولی چشم، حتما کارهای اسلو و کارهای آروم و کارهایی که یه مقداری آدم ها توی فضای بسیار ممکنه عاشقانه تری بتونه ببره حتما تو برنامه ریزیام هست و ممنونم از این که به هم گوش زد میکنید. دوست دیگری گفتن که آدم کنجکاوی نیستن ولی خواهش کردن این سوالو من حتما بپرسم اگه شما مایل بودید جواب بدید. آیا ازدواج کردید؟ خب فرزند دارید؟ اگه کنجکاو نیستم دهنو جان چرا پس پرسید؟ آره فکر کنم منظورش این بوده کنجکاو هستن ولی حالا من اینو بپرسم یا نپرسم. نه کنجکاو هستم ولی اگه میشه اینو 100% جواب بده. درسته. گفتن آیا ازدواج کردین؟ فرزند دارید؟ دوست دارید پسر داشته باشید؟ دختر داشته باشید؟ والا من ازدواج کردم، خدا رو 100,000 مرتبه شکر. 3 تا فرزند دارم، 2 تا پسر 1 دختر. 2 تا پسرام دوقلو هستن که بچهای اولم هستن. 2 سال و 1 2 ماهشونه الان. دخترم هم 8 ماهشه. اسم پسرام جونا و ایلایجا هست. اسم دخترم هم دنیلا هست و سپاسگزارم که انقدر محبت دارید که اینجور سوالهای خصوصی رو هم دوست دارید بدونید و من هم خانومم هم خودم همه خانوادمون عاشق شغل من هستیم و دوست داریم که همیشه بتونیم حمایت مردم رو نسبت به کارهای من داشته باشیم و همیشه سپاسگزاریم از این همه محبت و حمایتتون. دوست دیگری پرسیده آیا منصور طرفدار ورزش و فوتبال هست؟ اگر جواب مثبته چه باشگاهی؟ پرسپولیس، استقلال یا به قول ایشون حتی تراکتورسازی؟ آخه 3 تاشون هم عالیان. 3 تاشون هم عالیان، مخصوصا بعد از گرفتن آهنگ بریباخت دیگه من شدم جزو برنامه‌های پشت صحنه و عکس‌ها و ویدیوهای کوچیکی که یادگاری میگیرن. هم میهنان آذری که میان یه یاشاسین تراکتور از من میگیرن تو ویدیوهاشون و تو فیسبوک و اینترنت این ور اون ور شنیدم. ولی واقعا یاشاسین پرسپولیس، یاشاسین استقلال، یاشاسین تراکتور همشون عالیان. همینی که یک تفریح و یک زیبایی که مردم انگیزه‌ای داشته باشن بشینن و یک برنامه ورزشی رو ببینن و هیجان باهاش داشته باشن و یک سفر حسی قشنگ پرهیجان داشته باشن، این بزرگترین نعمت
و سپاسگزارم از تمام ورزشکارای محترم ایرانی که این همه زحمت میکشن و بسیار سخت کار میکنن که بتونن بهترین باشن برای تیماشون. واقعا ما همه، هرچی آدم از ایران میاد بیرون تازه میفهمه که ما همه واقعا این ایرانی بودنمون غنیمته و این هرچی آدم داخل و نزدیکتر میره ممکنه حتی کوچه به کوچه هم با هم فرق بذاره و فاصله با هم حس کنه، ولی وقتی میایم بیرون همه یک پارچه ایرانی هستیم و این زیبایی رو از دور واقعا بیشتر حس میکنیم و فقط یک شعار نیست که من اینو میگم. برای همین من خودم فوتبال رو خیلی دوست داشتم و دارم، ولی انقدر عجولانه همیشه بازی میکردم که 2 تا ضربه شدید، یکی زانو چپم رو عمل کردم که 10-12 سال پیش که مثلا اون باعث شد یه مقداری محتاطانه تر بازی کنم. بعد 1.5 سال پیشم انقدر بد بازی کردم و بد دویدم و یه جورایی ناجور خودم رو هی دنبال توپ میدویدم و با غیرت خیلی شدید سرعت میرفتم. این پاشنه پای راستم هم یه خورده ضربه دید و یه خورده سعی کردم از فوتبال دوری کنم، با جیم و اینجور چیزا خودم رو، سلامت خودم رو بیشتر حفظ کنم و با دستگاه و اینا بیشتر کار کنم که تو زمین میریم انقدر هیجان میگیرتمون که نمیتونیم خودمون رو کنترل کنیم، میریم جلو تا خودمون رو به یه آسیبی چیزی برسونیم. بسیار. از فعلا دیگه به این زودی‌ها سراغ فوتبال دوباره نمیری با این شرایطی که گفتی؟ حالا گل کوچیک روی چمن 2-2 3-3 یه چیزی بشه اینجوری ممکنه، ولی در حد زمین بین المللی و دویدن‌های 30 متر و 40 مترهای تند و اینجوری نه، اصلا دیگه خودمون رو بی خودی آسیب میزنیم. بسیار عالی. دوست دیگری گفته منصور در یکی از برنامه‌های تلویزیونی داور یه مسابقه انتخاب خواننده بود، چه تجربه‌ای بود براش؟ آیا باز هم در چنین برنامه‌هایی شرکت میکنه یا علاقمند هست که در چنین پروژه‌ای باشه؟ خیلی خیلی تجربه عالی بودش. در برنامه نکست پرژن استار تیوی پرژا بودیم که خیلی خیلی تجربه عالی بود برام. بسیاری از عزیزان بسیار پر استعداد رو من باهاشون آشنا شدم و یک زاویه دیگه ای رو از جامعه خودمون لمس کردم و خیلی هم اگر دوست دارم فرصت‌های دیگه ای پیش بیاد حتما یه مقداری خیلی مشغول شدم این چند وقته برای پروژه‌های پی در پی که در دست تهیه دارم، ولی اگه فرصت‌های پیش بیاد در آینده خیلی خوشحال میشم که همچین تجربه ای رو دوباره حس بکنم. دوست دیگری پرسیده شما سالهاست در عرصه‌های موسیقی می‌درخشید، شعر و ترانه‌های موفقی داشتید، حضور پرباری بوده. آیا فکر می‌کنید که در آینده به عنوان تهیه کننده یا پرودیوسر بخواید فعال باشید و هنرمندا و بچه‌های جوان ایرانی رو بیارید و به اصطلاح کمکشون کنید که خواننده بشن؟ خیلی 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 دوست دارم بهنو جان همچین کاری رو انجام بدم. چه بسا حتی من مشوق چند تا دیگه از عزیزانی که جدیداً کار میکننم هستم، حالا در پشت صحنه خیلی تشویقشون میکنم و تجربیات خودم رو باهاشون شیر میکنم و حتما دوست دارم این کار رو انجام بدم. فقط تنها مورد اینه که به خاطر مشکلات سفر و چون من لس آنجلس زندگی میکنم و اگر عزیزانی از داخل ایران بخوان همچین کاری رو انجام بدن که من در تهیه کارو کمکشون کنم یه مقداری مشکل خواهد بود، ولی فکر کنم کسایی که براشون سفر به آمریکا راحت تر باشه و بتونیم یک سری کارها رو اینجا انجام بدیم، حتما در برنامه ریزی‌های آیندم هستش که بتونم در تولید یه سری کارهای جدید از تجربیات خودم استفاده کنم که راه رو راحت تر کنم برای عزیزان دیگه‌ای که میخوان به این شوق این کار رو دارن، استعداد این کار رو دارن و پشت کار رو داشته باشن رو خیلی دوست دارم بتونم چند تا پروژه انجام بدم و کمک کنم که اگر در حد کمک باشه بتونم ساپورتشون کنم و اون کارا رو انجام بدم. بیننده دیگری گفتن که آیا برنامه یا کنسرتی در کشورهای همجوار ایران دارید تا اونایی که در ایران هم بتونن بیان و کنسرت شما رو از نزدیک ببینن؟ برنامه ریزی برای سال جدید حتما خواهیم داشت در ماه مارچ، در همون یه هفته اول فروردین، یک هفته 10 روز اول
میدونم یک سری برنامه ریزی ها برای ترکیه داریم، یک سری برنامه ریزی ها برای صحبت داریم میکنیم در رابطه با دبی، برنامه ریزی داریم به احتمال زیاد ممکنه برای کردستان برنامه ریزی داشته باشیم. همین سعی میکنم تا میتونم شب عید رو با همیهنان عزیزم باشم و هرچی نزدیکترم به ایران ما میشیم لذت و عشق و شوقمون هم بیشتر میشه نسبت به شب عید خودمون که بتونیم با همیهنان عزیزمون رابطه نزدیکتری برقرار کنیم و خوش باشیم برای جشن گرفتن شب عیدمون. بیننده دیگری هم گفته آیا در آینده فکر میکنید که ترانه اجتماعی یا سیاسی اجرا بکنید، به یه نوعی حمایت کنید از درخواستایی که مردم دارن یا وقایعی که اونجا میگذره به یه نحوی بازتاب بده تو ترانه های شما؟ حتما این کارها رو که سالیان سال انجام دادیم و حتما هم در آینده کارهام همچین کارهایی وجود خواهد داشت. گفتن که فکر میکنید بهترین ترانه سرا یا آهنگسازی که باشون کار کردید چه کسی هستن؟ گروهی که تجربه موفق‌تر و دلنشین‌تری داشتین ازشون؟ بالا همشون رو من دوست دارم، همشون عالیان، با هر گلی یه بویی داره، هر استعدادی یک زاویه‌ای رو کمک میکنه که من تو کارهام بتونم نشون بدم. برای همین همشون عالیان و اینو از صمیم قلب میگم، فقط کلامی نیست. اینا من از همشون یاد میگیرم و هر کدوم در یک قسمتی به کار من اضافه میکنن و همین باعث میشه که همشون عزیزن برای من. در پایان این گفتگو نکته خاصی هست یا موضوعی که دوست داریم بهش اشاره کنید؟ کلام پایانی با بیننده ها گوش میکنیم. براتون آرزوی سلامتی میکنم، امیدوارم هر جا هستین دلتون شاد و لبتون خندان باشه، تنتون سالم باشه و مرسی از حمایتی که از کارهای من میکنید. امیدوارم که بتونم کارهای زیبایی رو در آتیه برای شما عزیزان داشته باشم. مرسی منصور عزیز که امروز با ما بودی. امیدوارم خستت نکرده باشی، به خود طولانی شد. نه خواهش میکنم، خیلی خیلی عالی. الانم اتفاقا یه نیم ساعت دیگه باید سر کالر کورکشن ویدیوی جدید باشم که داریم همین ویدیویی که ریلیز میکنیم و بهترین موقعیت بود. منم لذت بردم با شما صحبت کردیم و یه خورده با یه گپ خودمونیتری از طریق فیسبوک هم زدیم. با سپاس فراوان برات آرزوی موفقیت میکنم. امیدوارم در فرصت‌های آینده بیشتر با هم گپ بزنیم. زنده باشی. قربونت. مرسی. خداحافظ. خدا نگهدار. من با جورم، نگو مغرورم، نگو میترسم، نگو مجبورم. من با جورم، خودتم دیدی از همون اول اینو فهمیدی. هرچی من خندون تو به جاش اخمون کم نمیاری، نمیری از رو. زدی تو کاره لج و لج بازی، با همه بازی، با منم بازی. من با جورم، نگو مغرورم، نگو میترسم.
مال من باشو منو همونی کن که دلم میخواد که دلت میخواد حالا که مهرت به دلم افتاد من با